با سلام و درود به شما بینندگان عزیز کانال جدید. حمید اخشناس هستم به همراه همکارم هرمز رها، برنامه نگار روز را به شما تقدیم میکنیم. موضوع به اصطلاح انتخابات روی پیش خبرگان و شورای اسلامی همچنان در تیتر خبرهای روز ایران است. انصاری راد نماینده سابق و دوم خردادی رژیم پیشنهادی داده به خامنه‌ای که خامنه‌ای خواستار اعلام آشتی ملی باشه. این پیشنهادی بود که اون به خامنه‌ای داده و همزمان هم همین روزا بود که خامنه‌ای باز در رابطه با مسئله انتخابات و انتخابات خبرگان صحبت کرده و خواسته‌هاش و نگرانی خودش رو تو این سخنرانی اعلام کرده. مصطفی صابر رو داریم مهمان برنامه نگاه روز که در همین رابطه با ایشون گفتگو میکنیم. مصطفی صابر به برنامه نگاه روز خوش آمدید. خیلی متشکرم، به شما و بینندگان عزیز سلام میگم. مصطفی صابر، حتما نامه انصاری راد رو دیدین و خوندین. هدف این پیشنهاد انصاری راد در آستانه انتخابات چی است و مثلا محتوای نامه چی بوده؟ خب تو این نامش انصاری راد که خودش قبلا نماینده مجلس بوده ولی بعدا توسط شورای نگهبان رد صلاحیت شده و قبول نشده و اینا، نکته اصلیش سر اینه که به خامنه‌ای بگه که این نظارت استصوابی مجلس و رد صلاحیت ها و اینها این به ضرر جمهوری اسلامی، پای روحانیان گذاشته میشه، پای کل نظام گذاشته میشه و نباید گذاشته بشه و بعدم داستانهای مفصلی رو از مجلس خبرگان و از مذاکرات مجلس خبرگان قدیم دوره بهشتی و اینا میاره که قرار نبوده که شورای نگهبان اینجوری به اصطلاح نظارت بکنه، اینجور بحثا رو مطرح میکنه. بعد آخر سر هم میگه که خب خوبه که یه آشتی ملی اعلام بکنی، موسوی و کروبی رو از حصر در بیاری و تاکید میکنه، میگه که اصلاح طلبا خودشون و البته این تیکش فقط این تیکش درست میگه به نظرم، اصلاح طلبا خودشون مدافع سرسخت جمهوری اسلامی هستن و میخواد جمهوری اسلامی رو نگه دارن و حفظ کنن و بهترین مدافعان جمهوری اسلامی هستن، شما باید با اینا محبت بیشتری داشته. این کل نامه ایشون. حالا با توجه با این نامه که حتما مطالعه کردین و دارید در موردش صحبت میکنید، اینایی که قراره باشون آشتی ملی بشه اینا چقدر قدرت دارن هنوز با توجه به حضور نیروهای سپاه و خامنه و اون جنارا چقدر قدرت دارن، چه تأثیری میتونن داشته باشن توی آینده ایران؟ خب اینایی که باید باشون آشتی ملی بشه همسال خود همین انصاری راد و چه میدونم موسوی و کروبی و خاتمی و کلن اصلاح طلباست و اینا یه رکن رکین این نظام بودن و هنوز هم هستن، اینجوری نیست که کاملا حذف شدن و اون به اصطلاح اصولگراها خواستن که اینا رو کنار بذارن و الان هم خیلی دارن فشار میارن، میگم چه موسوی و کروبی که عملا زندانن، یه جوری حبس خانگی هن، خاتمی هم که ممنوع تصویر شده، رفسنجانی هم حتی که جزء اصولگراها بود اون وقتا الان دیگه ممنوع المنبر شده، نماز جمعه رو ازش گرفتن و کلی فشارا رو شد. خب همین فشارا رو اینا وارد میکنن ولی در این حال نتونستن اینا رو کاملا حذف بکنن و الان که دو موقع انتخابات هست اینا یه فرجه پیدا کردن که بیان دوباره خودشون رو مطرح کنن و دارن هم مطرح میکنن. اینا طرفدارای کروبی و موسوی اخیرا فعال شدن، آیا این تاثیر سیاست‌های رفسنجانی و روحانی است که اینا اکتیو فعال شدن یا اینکه برای گرم کردن بازار انتخابات اجازه دادن که اینا فعال بشن؟ خب گرم کردن بازار انتخابات فقط نیست، واقعیت اینه که جمهوری اسلامی دچار بحران‌های شدید هست، احتیاج به تغییرات جدی داره واسه اینکه بتونه خودشون منطبق بکنه با این بحران‌ها، از اوضاع اقتصادی گرفته تا اختلافات درونی تا مسئله
کهولت سن خامنه ای و اینکه باید یه کسی دیگه بیاد، انتخاب رهبر جدید فلان اینا. حالا فرض کنیم که جمهوری اسلامی همینجور بخواد ادامه بده، واسه اینکه بتونه همینجور هم ادامه بده کلی مسائل رو حل و فصل بکنه و همه اینها رابطش با غرب، موقعیتش در سطح منطقه و مشکلاتی که تو منطقه هست، تناقضاتی که تو منطقه هست، همه اینها سبب بحرانهای شدیدی واسه جمهوری اسلامی شده و تو این فضا هست که رفسنجانی و به اصطلاح دار دستش و اینا فکر میکنن راه حل نجات جمهوری اسلامی رو اونا دارن و در نتیجه موضوع اصلی اینه. حالا انتخابات که پیش اومده خب طبعا یه فضایی رو به وجود آورده و حتی خود خامنه ای و توی صحبت های دیروزش پریروزش اومد باز این رو تاکید کرد که حتی اونایی که مخالف من هم هستن اینا واسه حفظ ایران و حفظ نظام یهو ناسیونالیست شد، اسلامش رو یه ذره گذاشت کنار، باید بیان شرکت بکنن، باید بیان رأی بدن و این به قول شما فضای انتخابات خب مهمه واسه جمهوری اسلامی، همونطور که خامنه ای گفت یه جور میخواد مشروعیت بگیره، این کارا رو میکنن، ولی دعوای واقعی هست و این موقعیت انتخابات این فرجه رو به وجود آورده که این دعواها شدید بشه، حتی تو این اشکال رو پیدا بکنه که مثلا همین انصاری را بیاد بگه که آشتی ملی اعلام کنید و این فضا باز بشه واسش. حالا صرف نظر از این که بگیم این بالایی ها سران حکومت چی کار میکنن، اینجا وظیفه مردم و انتخاب مردم چی میتونه باشه در رابطه با انتخابات آتی؟ مردم انتخابشون اینه که از شهر جمهوری اسلامی رها بشن. این خیلی واضحه که جمهوری اسلامی یه چیز واسه مردم در بر نداره، 30 چند ساله داره زندگی مردم رو در هم میکوبه، ارتجاع و عقبگرد و خرافه و فقر و بدبختی رو حاکم میکنه و از اون طرف آیت الله میلیاردری که به عرصه رسوندتشون. این جمهوری اسلامیه و به نظر من خیلی واضحه که این انتخابی بین قاتلین مردمه، بین سرکوبگران مردمه و مردم منفعتی توی انتخاب هیچ کدوم اینا ندارن، یعنی همشون باید برن، ولی با این وضع مردم سیاسی تر و زیرکانه تر به انتخابات های جمهوری اسلامی برخورد کرده و میکنن و از فضاهایی که وجود میاد استفاده میکنن علیه جمهوری اسلامی، علیه کل جمهوری اسلامی. به نظرم این اتفاق این بار هم میفته به یه صورتی، حالا به چه صورتیشو پیشبینی سخته و من فکر میکنم که فراخوان من شخصا اینه که باید خیلی فعالتر علیه کلیت جمهوری اسلامی و علیه اینها به میدون اومد و رو خواستها و مطالبات خود مردم باید دست گذاشت. فضای انتخابات میتونه فضایی رو به وجود بیاره که دانشجوها تعرفشون رو وسیع تر کنن، دانشجوهای چپ میدون پیدا بکنن، پیشروی علیه جمهوری اسلامی بکنن. فضای انتخابات میتونه شرایط فراهم بکنه کارگرها مطالبات خواستا خودشون رو مطرح بکنن و فضایی به وجود بیارن علیه جمهوری اسلامی و فشاراش، واسه آزادی زندانیان کارگر تلاش بکنن، یا بقیه اقشار مردم که خواسته و مطالبات دارن به نظرم تو این فضا میتونن اینا رو مطرح کنن و در هر حال همچنان که توی فرض کنید 88 دیدیم مردم انتخابات جمهوری اسلامی رو تبدیل کردن به یک انقلاب علیه جمهوری اسلامی، یعنی ظرفیت مردم بسیاره و میتونن خیلی نقش ایفا کنن. جمهوری اسلامی هم نگران، خود خامنه ای هم نگران، از یک طرف میگه بیاد رأی بدید، از یک طرف مراقبه که مثلا کنترل اوضاع از دستشون خارج نشه. میخوام بگم مردم یه پای این ماجرا ها، کل این ماجرا هستن، اینجور نیست که فقط دعوا بین بالایی ها هست، دعوای اصلی در واقع بین جمهوری اسلامی و مردمی هست که این حکومت رو نمیخوان و مردم از هر فرصتی باید استفاده کنن. این انتخابات هم میتونه فرصت دیگه باشه. بسیار خوب مصطفی صابر، تشکر میکنم از اینکه وقتتون رو به برنامه نگاه روز دادین. متشکرم. و تشکر میکنم از شما بینندگان گرامی به خاطر توجهتون به این برنامه. ساعت و روزهای خوشی را برای شما آرزو میکنم.